مرا صدا کردی؟ برات پیام آمده. نمیفهمم کی است. چی شده؟ چرا خنده میکنی؟ هیچ. یک خبر خوش برم رسیده. من میرم خواب میشم. تو هم زیاد بیدار نباش، با صبح خسته نمیتونی. خوب است، ما میره خورده باز خواب میشم. خواهر، صبح موترم میگیرم، باز یک جا به مکتب میرم. صبح من یک جای دیگه میرم. اگه تو میری یک تاکسی بگی برو. درست است، مشکلی نیست. حالا دیگه شب بخیر. شب بخیر.